خیلی بهتون تبریک میگم. اما براتون سوء تفاهم شده. ما خواستگاری حنا نه، بلکه خواستگاری رومیسا اومدیم. راستش رومیسا رو توی مهد کودک دیده بودم. اگه میخواستم میتونستم با خودش حرف بزنم، اما تربیت و ادبم به هم این اجازه رو نداد. خواستم از طریق خانواده پیش برم. اگه شما مناسب بدونی رومیسا رو صدا بزنید.